ассалому алайкум азизакони ман, набиракони ширинам. ҳамаи шумоён сиҳат саломатед. ман боварии комил дорам ки шумоён ҳар як гуфтаҳои муаллимаро, супоришҳои додаи онҳоро иҷро намуда ба гапи бобоҷону бибиҷон, падару модарҷонатон гӯш медиҳед ва инак ба шунидани афсонаи ман тайёр шавед. пеш аз оғози афсона дар иҷрои хонандаи мактаб шеър шунавед. марҳамат. هیچ کس از پیش خود چیزی نشد، هیچ آهن خنجری تیزی نشد، هیچ مولانا نشد مولایون تا مرودی شمس تبریزی نشد. آفرین عزیزکم، خیلی شعری خوب قرائت کردی. بچه های شیرینم، با من نزدیکتر آیید. افسانه امشبه من حرمتی یکدیگر نام دارد. بود نبود یک دخترچه بود. دخترچه گلناره نام داشت. روزی از روزها گلناره از مکتب خیلی غمگین و خفه شده به خانه اشان می آید. مادر کلانش که در روی صوفه نشسته بود از گلناره می پرسد: جانی بیبی، تو برای چی امروز اینقدر خفه ای؟ چی مگر در مکتبت یگان گپ شد یا بهای بد گرفتی؟ گلناره گریه کرده با چشمان گریان میگوید: بیبی جان، مرا همسنفانم حرمت نمی کنند. بیبی اش حیران شده میپرسد: جانی بیبی، برای چی تو رو همسنفانت حرمت نمی کردند؟ تو برای چی این خیلی فکر میکنی؟ برای آنکه تو رو حرمت کنند چیکار کردی؟ گلناره: من هر روز با آنها شیرینی ها میبرم و دفترم را میدهم که وظیفه خانگی را کوچانده گیرند. بیبی اش به گفته های گلناره با دقت گوش میکند و میگوید: تو برای آنکه همسنفانت تو را حرمت کنند تو وظیفه خانگی را یا که دفترت را به همسنفانت برای کوچاندن دادنت لازم نبود. تو اون وظیفه خانگی را که آن جایی را که همسنفانت نفهمیدن به آنها فهمانیده دادنت لازم بود که خود آنها هم به مانند تو مستقلانه اجرا کنند. با دادن شیرینی و وظیفه خانگی تو به حرمت سزاوار نمیشوی. تو به آنها معامله نقص کن، به آنها نیکی کن و مهربان باش. انا در همان وقت آنها تو را حرمت و عزت میکنند. گلناره خطای خود را فهمیده به گفته های بیبی اش رعایت کرد. شما نیز کار گلناره را تکرار نکنید، بلکه به همسنفان خود مهربان باشید. حرمت و عزت یکدیگر را دانید. به همان دوستانتان که وظیفه های خانگی و سپارش های داده معلمه را نمیفهمند فهمانیده داده دست یاری دراز کنید. انا همان وقت در صنفتان و در بین همسنفانتان مهر و محبت، دوستی و حرمت یکدیگر خیلی مستحکم می شود. عزیزکانم، با همین افسانه من پایان یافت. به همه شمایان خواب شیرین تمنا می نمایم. تا شامگاهان دیگر خیر می گویم.